این هفته خبر تو خبر داره براتون از عظمای فشلی که دادش از فضای مجازی به هوا رفته و هر بار یه ناله جدیدی میکنه. اینی که یه عده‌ای بنشینن اونجا با استفاده از فضای مجازی یا غیر مجازی هی رو اعصاب مردم راه برن و امنیت ذهنی مردم رو به هم بزنن، مردم رو بترسونن، مردم رو این خب خلاف مقتضای احیای حقوق عامه است. این باید تو قوه قضاییه وارد باید بشه. پشت بندش خالیباف هم اومد ترسش از فضای مجازی رو اینطوری رو کرد. در این دو جنگ هم اولویت ما بین اقتصاد و جنگ رسانه‌ای است. در حقیقت جنگ سختمون تبدیل به یک جنگ نرم سایبری شده و امروز بسیار این موضوع برای ما کلیدی است. و امروز با همه وجودم معتقدم صدا سیما پرچمدار این جنگه. این پاسدار خالیباف در حالی برای تیوی ریش پپسی باز میکنه که خود مهره های حکومتی هم قبولش ندارن. خدا وکیلی صدا سیما اگه هنر داره بره خودش مخاطب جمع بکنه، بیاد رقیب کشی میکنه. باور نکنید که اگر همین 25 میلیون شورانه اونا متوجه بشن حالا توی این هیروویر بشنوید از آخوند رئیسی که هر بار در پرت و پلاگویی به خودش زور میزنه. ما هم در دولت رشد تولید رو در رکود دنبال نمی کنیم. رشد تولید را مهار تورم را که از مسائل مهمی که دغدغه ایجاد کرده، مهار تورم را ما در رکود دنبال نمی کنیم. یک سالایی در کشور مهار تورم شد اما با رکود شد. ما این خطر داره که ما مهار تورم بکنیم ولی از اون طرف مواظب باشیم مهار تورم ما منتهی نشده به رکود در کشور. یکی نیست به این 6 کلاسه دروغگو بگه تو قیمت شکر رو ثابت کن، مهار تورم و رکود و این حرفا باشه طلبت. فروشگاه زنجیره‌ای هست، شکر فله‌ای رو کیلویی 28000 تومان گذاشتن که خب قیمت در واقع مصوب هستش. شکر بسته‌بندی هم کیلویی 34000 تومان که خب این هم نرخ مصوب هست. اینطور که پیداست خود آخوند رئیسی هم توی این وضعیت سرگیجه گرفته و حالش خوش نیست. این هم حرف کارشناسای خود رژیم درباره دستاوردهای دولت آخوند رئیسی. عمر دولت گذشته حدوداً دیگه تقریبا وارد 2 سال کامل میشیم که دولت مستقر شده. چقدر از این وعده 4 میلیونی محقق شده؟ تا الان خروجی کار اگر بگیم سال 1 میلیون قرار تحویل بده، یعنی یک مبنایی رو بگذاریم تقریبا صفره تقریبا. اگر بگیم زیرسازی، اگر بگیم تأمین زمین، اگر مبنا رو تغییر بدیم وقت یه چیز دیگه ای میشه. الان مبنا رو این گذاشتیم سالی 1 میلیون مسکن ساخته و تحویل بشه، این نزدیک به صفر. خیلی خروجی نمیگم صفر ها، ولی با 1 میلیون مقایسه میکنی یه عدد نزدیک به صفر. اینطور که به نظر میرسه یک کاسه زیر نیم کاسه هست و وعده های آخوند رئیسی یه چیزی توی این مایه هاست. Okay, let's go. مردم تو فضای مجازی اینطوری آخوند رئیسی رو دراز میکنن. رو به قبلمو روی پلمو کاش تو این وزن نبینم حداقل اکسمو جنس جوره جمجمو یکم کمه جنبمو فردا همین جمع میزنیم جای تو جهنمو. این کیس جدید منه فالوم نمیکنه ولی فنه تقریبا هیچی نیتنه وای دله دندله.
بادکنک‌های موشکی نظامم یکی یکی داره میترکه و پاسدارا مجبورن چنین اعترافاتی بکنن. یه کامنت نوشته بودن که حالا مردم معیشت ندارن، شما دم از نمیدونم ناب میزنید، موشک میزنید فلان. اگر ناب و موشک نباشد معیشتی وجود نداره. ترس از طوفانی که توی راهه آخوندا رو بدجوری به جون همدیگه انداخته. این همه فیلم جنایت‌آمیز از رفتار نیروی امنیتی پخش شده توی فضای مجازی، نتیجهش این شده که من باید بخچه بگیرم دستم، لباس آخوندی رو نمیتونم بپوشم. اصلا لباس آخوندی از تن ما دروردید عمل کرده نیروی امنیتی. بعد میاد تیغ کتیبه رو میندازی تو گردن من آخوند، نظامی میاد اونجا اهانت میکنه به زن مردم، من باید جورشو بکشم. بعد شما میگید رهبری رو دستش نزن، همه رو بکوب. معرفم اینه. هرچی میگذره این دعوا توی نظام بیشتر میشه. یه عده از آخونده هم از ترسشون زدن تو کار بیزینس عطر و اتکلون. سلام، ببینید به جای اینکه از این اتکلون هایی که پایشون الکل استفاده بکنید و باعث بدحالی و پریشانی میشه و به دروغ میگن آرامش بخشه، این پای الکل ها باعث جذب موجودات ماورایی میشه. اما گلاب استفاده بکنید باعث جذب ملائک میشه و برای شما ثواب و حسنه می نویسند. لذا به جای اینکه از اتکلون استفاده بکنید از این گلاب استفاده بکنید که خیلی هم براتون مفیده. یا علی. این هم پیشنهاد بزبز قندی به مهره‌های ریزشی نظام توی این اوضاع و احوال. اول انقلاب ترور میکردن، خب مجبور شدن حتی نماز جمعه ها رو آمدن نرده کشیدن اینا. خب دیگه تموم شد. اتفاقا من به بعضی دوستان گفتم آقا اگه الان بزنن شما رو ترور کنن هم به نفع خودتون هم به نفع انقلابه. خودت که میری بهشت، انقلاب رو هم خون شهید نجات میده. من هر جا میرم نمیان ترور هم نمیدونم برچی نمیکنن. هر کی یه عالم آدما رو تحریم میکنن. آمریکا دیدید لیست تحریم میذاره، اسم همه رو میارن، هر چی فکر اسم ما رو برچی نمیارن، به خودم آدم به خودش شک میکنه. احتمالاً به خاطر همین ترس هم هست که آخوندا توی کودکستان ها آموزش مخفیانه سلاح گذاشتن و دنبال کودک سربازن. اینجا محله خانی آباد در تهران این پوستر تبلیغاتی رو دیدم که مسجد امام زمان خانی آباد کلاس‌های تابستونه برگزار میکنه برای پایه‌های 3 تا 8. بعد که بیشتر دقت کردم دیدم اینجا نوشته آموزش نظامی به کودکان میدن و اینجا عکس پوتین و کلاشینکوف هم انداختن و از پوشش مسجد رسما دارن استفاده میکنن و آموزش نظامی به کودکان میدن و کودک سرباز تربیت میکنن. حالا سری بزنیم به اقتصاد مقاومتی توی نظام ولایت و خودروهای حلبی. پرشیا جالب اینجاست که مدیر سایپا هم ژست میگیره و میگه همین لگنها رو میفرسته برای ونزوئلایی ها. بعد از 9 سال پس ما به راحتی میتونیم همین خودروهایی رو که میایم تو رسانه‌های ملی بر علیش صحبت میکنیم تو اقتصاد جهان عرضه کنیم. 200,000 صادرات به ونزوئلا قرارداد بستیم. فروش خودرو به مشتریای آخوندا یه چیزی تو این مایه هاست. این مشنگم کلی فکر کرده، آخر یه روایت جدید جعل کرده. خودم با چشم خودم، با این چشم دنیایی دیدم یه بنده خدایی غضب کرد، در حال غضب دیدم به صورت گرگ در آمد. دست خودش نیست، گرگ در اومده. حالا اگه در این حالت گرگی بمیره چی میشه؟ گرگی هم محشور میشه. یکی از این گرگا امام دجالشون بود که توی تست بینایی هم شرکت میکرد.
در پایان توجه شما رو به یه ترانه جمعی جلب می‌کنیم که همه چیش خوبه اما خوانندش یه چیز دیگه است.